در التماس با خفه نشید. بعضی عصبی صحبت میکنیم که حق میبینیم، حق میشنویم، گاه طاقت خدا خطاب میشود، گاه خدا خواهد انشاءالله آواز نبلند میکنیم، گاه داد میگیم، لیکن همش با منفیت ما و شما است. انشاءالله خدا خواهد ما شما را دوست میداره. انشاءالله خدا خواهد ما همه چی شیاری زمین است. خدا خواهد چی بچه چی دختری همه شما خواهی ما هستی، همه شما مادری ما هستی، همه شما بابای ما هستی، همه ما شما اکی ما هستی. لیکن روز قیامت ما جواب میدادیم. محکمه سودی الهی وقتی که حکم به دوزخ کنه از گریبانی پیشوا اومده میگه اینجا بیا، تو در دنیا بودی برفتی نون مخوردی، چای مخوردی، پول مگرفتی، تو یک بار نگفتی که نماز نگفتی، تو یک بار نگفتی که به نماز دوزخ نده نگفتی، تو فضیلتی نماز و به نمازی به من نگفتی، تو فقط خودت دونستی خداوند آنینا به دوزخ برمیفته. نه که همه زبس است. خدا حسبادن کامل بینن اکثر آدم بترسن. ولی پیش ما میگه بعضی خدا خواهد شکار میکنه این گناهش میگه دوملتون کامل کن نیست. ما این کامل نیست، تو کامل الهی کلوچت است داری. سخنی تو من میشنوم، کوچه نمیشنود، بولوگی میشنود. تو تا کامل خود زبس دارد نترس. آخر به ملا گرم میزنی، به ملا دفتر کردن زبس دسته. اگر توبه کنی او دلیل میشه، توبه نکنی زیاده میشه. کدام زیاد جوان را بینید مثل زنگ ایسته است، آبای دیده شعرس ریخته است. مادم برادر بشین چی گناه کردی؟ دامنا جان همه گناه کردم، امروز ترسی خدا در دیدم دور مد، از خدا میترسم. چیکار کنم؟ آیا توبه کنم؟ آیا برگردم؟ خدا میبخشه بینه منی بدبخته گوردم میتیم بینه. اگه به من آبی دیدم ره گفتم بچه جان گریه بکن. الله سبحانه و تعالی 4 نخواه دارد، الله دروازه دارد. خدا نمیگه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم لا تقنطوا من رحمت الله ان الله یغفر الذنوب جمیعا. میگه ای بندگان من از رحمت من ناامید نشین. خدا همه گناه ها را میبخشد. تا امروز نماز نخونیم، زنا کردیم، دزدی کردیم، قمار زدیم، آدم کشتیم، امروز توبه که بیا. امروز دروازه توبه شدگی است. روزی میشود محکم میشود، بعد توبه قبول نمیشود. 1000 بار پشیمان شو، 1000 بار انشاءالله خدا خواهد داد گو، الله قبولش نمیکنه. امروز غنیمت است. تو امروز این وقتا را غنیمت دون، این جوانیات را غنیمت دون، رو به خدا بیاره کن. برای پیش ما خدا خواهد چی کار باشد خدمت میکنید، چی نماز باشد طاعت عبادت یاد میکنید. نماز کار خون، طاعت کن، عبادت کن. برادر من با شما میسوزم، شما فرزندی ما هستید، ما فقط مسئولیم. پیش الله خدا جواب بدید. اگر از ما میپرسد خدا علم دادم، درجه دادم، مرتبه دادم، چی خدمت کردی؟ من حق همیشه میگم، همیشه تا جان دارم، چی زیناست، چی دوزی است، چی فالینی است، چی بیناموسی است میگم. این وظیفه است. خدا من مجبور دارد. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم یا ایها النبی بلغ ما انزل الیک. ای پیغمبر و ای جانشینای پیغمبر، ای عالم نگیری خودتا، ای مولا نگیری سالت در کلت. حق گو نترسه مردم، مراکش نگد، توش نگد. انشاءالله خدا خواهد این دنیا را بعد بینا، آخرت را نزد بینا و بهتر است. خدا خونجا را بندم گام ما شما را پیغمبری بزرگوار پیشوان ما گیره، امتون با در کنارش گیره. اونجا فخر است، دنیا جای فخر نیست. ولی ما نداریم چه میمونم. آیا من با ایمان میرم از این دنیا؟ به ایمان این الله بدوند. همه بزرگان اسلام از دم خوفی مردن، از به ایمانی رفتن، گریه میکردن. دائم بدناشی میلرزید که چیکار میکنم چی میشود. نه فقط لیکن امید داریم انشاءالله فقط لا تقنطوا شعار هر یک مسلمان باشد. او ناامید نشو. خدا خواهد بیا امروز رو بسوی خدا بیار. نماز کار کن، خدمتی عطا کن، خدمتی اپتا کن، خدمتی همسرات کن، خدمتی جامعه عالمی کن. انشاءالله خدا خواهد سعادتی تو دنیا نمیرسی. در اینجا با یک صلواتی محمدی صلی الله علیه و سلم صحبتی خود انشاءالله با پایان میرسانیم.